اگر دنبال یه شیرینی خیلی راحت، جذاب و مجلسی هستی برای دور همی یا عصرانه‌های فامیلی، پیشنهاد میکنم که این شیرینی رو آماده کن و از خوردنش لذت ببر. سلام، به خوشمزه پزی کانال با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. با چند قلم مواد به راحتی میتونید این شیرینی رو داخل منزل تهیه کنید. بریم که درستش کنیم. برای این شیرینی ما نیاز داریم به خمیر هزارلا. خمیر هزارلای شیرینی. خمیر هزارلا دو مدل هست، شیرینی و شورینی، که شورینی برای غذا به کار میره و خمیر شیرینی هم برای شیرینی. این خمیر رو شما از لوازم قنادی ها و از هایپرمارکت های بزرگ میتونید تهیه کنید. خمیر رو قبل از اینکه استفاده کنید باید از داخل فریزر نیم ساعت قبل خارج کنید تا یه مقدار یخزدایی بشه، اما به هیچ عنوان نباید خمیرتون گرم بشه. خمیر گرم پخت خوبی نداره، لایه ها از هم باز نمیشه و شیرینیتون بی‌کیفیت میمونه. حتما بسته به دمای محیط چک کنید. زمانی که تونستید خمیر رو تا یه حدی باز کنید حتما این کار رو انجام بدید و زیاد نذارید داخل محیط آشپزخونه بمونه. و دیگه اینکه خمیر رو باید زمانی که یخزدایی میکنید خیلی سرد و یخی هم بازش نکنید، چون پر از ترک و شکاف میشه. همونطور که گفتم یه خمیر کاملا سرد، اما طوری که بتونید یه مقدار به راحتی بازش کنید. خمیر رو من به شکل مربع برش دادم و داخل سینی فر که کاغذ روغنی پهن کردم خمیر رو خیلی سریع میچینم. سرعت عملتون حتما بالا باشه که خمیر توی هوای گرم خیلی گرم نشه. من این شیرینی رو با مارمالاد و کرمفیل درست کردم. شما اگر که نداشتید میتونید از حتی مربا ولی یه مقدار غلیظ‌تر استفاده کنید. مرباتون آبکی نباشه بهتره. اگر خیلی مرباتون آبکی بود میتونید با یه قاشق چایخوری نشاسته ذرت مخلوط کنید، روی حرارت یه مقدار هم بزنید تا یه مقدار خودش رو بگیره و مرباتون غلیظ بشه. اگر کرمفیل دارید که میتونید استفاده کنید، اگر نداشتید میتونید داخل منزل به راحتی تهیه کنید. به سادگی آماده کردن یک فرنی هستش، خیلی سریع، خیلی راحت و ظرف 5 دقیقه کرمفیل شما آماده میشه، پس اصلا نگران نباشید. من از کرمفیل روی موادم به این شکل که میبینید روی خمیر به صورت دایره‌ای تو خالی پایپ میکنم. فر رو از قبل با دمای 200 درجه باید کامل داغ کرده باشید. حتما دمای فر 200 درجه باشه، 210 درجه باشه، بازم بستگی به گرمای فر شما داره. اگر که داخل فری که گرمای پایینی داره قرار بدید باز هم لایه ها خیلی خوب از هم باز نمیشن. اما به طور کل چیزی که خیلی مهمه سرمای خمیر هستش که همچنان تاکید میکنم توی بافت این شیرینی تاثیر داره. مارمالاد رو در مرکز کرمفیل پر میکنم. برای اینکه شیرینیم هم رنگ زیباتری داشته باشه، یک عدد زرده تخم مرغ رو با کمی زعفران مخلوط میکنم. یک قاشق شربت خوری بهش شیر اضافه میکنم، هم میزنم و بعد رومال میزنم. یه نکته که خیلی مهمه، شیرینی رو فقط روش رو رومال کنید. سعی کنید حتی الامکان مواد رومال به دیواره های شیرینی برخورد نکنه، جایی که لایه ها پف میکنه رو منظورم هست. اگر به اون قسمت برسه یه مقدار روی پف شیرینی تاثیر داره. و بعد شیرینی رو داخل فر که گذاشتید یک رو با دمای 200 درجه اجازه بدید پخته بشه و بعد از اون دما رو بیارید روی 190 یا 180 و اجازه بدید کم کم این فرایند پخت کامل بشه. تقریبا 20 دقیقه تا 25 دقیقه بستگی به فر شما داره این شیرینی آماده میشه. همین اندازه که زیرش دیدید کاملا رنگ گرفت و روی شیرینیتون هم رنگ گرفت از داخل فر خارج کنید و بعد از اینکه کامل سرد شد روی اون رو پودر قند بپاشید و بعد هم آماده سرو هست. امیدوارم که از این آموزش لذت ببرید. دیدن این آموزش که لینکش رو با شما به اشتراک گذاشتم از دست ندید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.